Hello everyone. سلام. We are still journeying with Jesus in this series. هنوز هم توی این سری مجموعه داریم درباره زندگی عیسی میخونیم و ادامه میدیم. As we've said, in this part of his ministry, he keeps leaving Galilee and going to the non-Jewish areas in the north of the Israel country. همونطور که گفتیم توی این بخش از مأموریت عیسی از جلیل بیرون میاد و میره به مناطق غیر یهودی نشین در شمال اسرائیل. And we're going to see for the next few videos that he is traveling around in non-Jewish territory. و توی ویدیوهای آتی، توی چند ویدیوهای آتی خواهیم دید که توی مکانهایی هست، شهرهایی هستش که یهودی نشین نیستن و اونجا تعلیم میده. And today he is traveling around a place called Tyre. امروز هم قراره در رابطه با عیسی بخونیم که میره به سمت یک منطقه‌ای به اسم سور. So we're in Matthew chapter 15. متی باب 15 هستیم، صفحه 1275. And first of all we're going to read verses 21 to 22. آیات 21 تا 22 رو میخونیم. عیسی آنجا را ترک گفت و در منطقه سور و سیدون کنار جست. روزی زنی کنعانی از اهالی آنجا نزدش آمد و فریاد کنان گفت: سرور من، ای پسر داوود، بر من رحم کن، دخترم سخت دیو زده شده است. So, a non-Jewish woman, it says a Canaanite woman, comes to him. گفته یه زن کنعانی، یعنی زنی که غیر یهودی بوده، میاد پیش عیسی. She clearly knows who he is because she calls him the son of David. مطمئناً میدونه عیسی کیه چون عیسی رو پسر داوود خطابش کرده. This was a very Jewish phrase. این عبارتی که استفاده کرده معمولاً بین یهودی ها مرسوم بوده. یهودی ها منتظر یک پادشاهی بودن که میاد و اونها رو نجات میده و اینطور خطابش میکردن. So for this non-Jewish woman to know this shows that she seemingly has a knowledge of the true faith following the true God. اینکه الان این زن غیر یهودی یک چنین چیزی رو میدونه و تشخیص داده که عیسی از خاندان، از نسل داوود میاد، به این معناست که متوجه شده کلام خدا رو و ایمان داره. And she asks for her daughter to be healed from illness. و از عیسی میخواد که دخترش رو شفا بده، از مریضی نجاتش بده. And what of course we're expecting is for Jesus to say yes of course and heal this daughter. چیزی که انتظار داریم اینه که عیسی بگه که خب باشه، حتما نجاتش میدم و شفاش میدم. But he doesn't. ولی این کارو نمیکنه. Let's read verse 23. بیاین با هم آیه را بخونیم، آیه 23. اما عیسی هیچ پاسخ نداد تا اینکه شاگردان پیش آمدند و از او خواهش کرده گفتند او را مرخص فرما، زیرا فریاد زنان از پی ما می آید. So Jesus ignores her. پس یعنی عیسی انجام نداد این کار رو براش و به خواستش رسیدگی نکرد. And he doesn't give her any response. انکار کرد، نخواست براش این کار انجام بده و پاسخی بهش نداد. And so his disciples, they keep saying, look, can you at least tell her something or send her away because she keeps crying at us. و شاگردای خود عیسی میان پیشش و بهش میگن یه کاری کن، حداقل یه چیزی بگو یا حداقل این زن رو بفرست بره چون همش داره گریه میکنه. So it seems that for a long time she's been crying and Jesus has just been ignoring her. پس به این معناست که انگار مدتی هستش که اونجا مونده، داره گریه میکنه و فریاد میزنه و عیسی هم محل نمیکنه. That doesn't seem like Jesus. این به نظر نمیاد عیسی چنین آدمی باشه. It seems almost a bit cruel. به نظر میاد که داره انگار یه مقدار ظالمانه برخورد میکنه. And he doesn't give a good answer for her when he talks to his disciples. و وقتی هم که داره با شاگردانش صحبت میکنه جواب خوبی نمیده. Look at verse 24. آیه 24 رو ببینیم. در پاسخ گفت من تنها برای گوسفندان گم شده بنی اسرائیل فرستاده شدم. So he says to the disciples, but probably so she can hear it as well, I'm only sent to the lost sheep of Israel. پس خطاب به شاگردانش میگه، ولی مطمئناً اون زن همچون اونجا هست میشنوه و بهشون میگه که من فقط برای گوسفندان گم شده بنی اسرائیل فرستاده شدم. So it's almost like he's saying, sorry, you're not Jewish, I'm not going to heal you. یه جورایی انگار داره بهش میگه که ببخشید تو یهودی نیستی، منم تو رو نجات نمیدم، شفات نمیدم. This doesn't seem to fit in with what we've read before about Jesus. چیزی که اینجا داری میخونی به نظر میرسه که با عیسی جور در نمیاد، با اون مشخصاتی که قبلا در موردش دیدیم و شناختیمش جور در نمیاد.
then the woman comes and begs him in verse 25. آیه 25 رو اگر نگاه کنیم می‌بینیم که اون زن میاد و ازش خواهش و منت میکنه. اما آن زن آمد و در مقابل او زانو زد و گفت سرور من مرا یاری کن. So she comes and kneels before him and says, please help me. پس میاد اون زن به حضور عیسی زانو میزنه و میگه لطفاً کمکم کن. And he says something quite insulting in verse 26. آیه 26 رو اگر بخونیم ببینیم که عیسی چی میگه. یک چیز تقریباً توهین کننده هستش. او در جواب گفت نان فرزندان را گرفتن و پیش سگان انداختن روا نیست. So he's comparing her as a non-Jew to a dog as opposed to the children who were the Jews. پس داره این زن رو که یک غیر یهودی بوده رو در مقایسه با باقی یهودی ها به عنوان یک سگ خطابش کرده. Why is Jesus doing this? چرا عیسی داره این کارو میکنه؟ Some people have said this shows a bad side of Jesus. بعضیا میگن که این داره یک ویژگی بد عیسی رو اینجا به ما نشون میده. But I don't think it does, and I'll tell you why. ولی به نظر من اینطور نیست و دلیل رو هم بهتون میگم چرا. We know that Jesus did not have a problem with talking to or interacting with non-Jews. اینو میدونیم که عیسی هیچ مشکلی نداشته بخواد با غیر یهودی ها نشست و برخاست کنه یا باهاشون صحبت کنه. We've seen before that he has healed non-Jews quite happily. حتی قبلا هم دیده بودیم که غیر یهودی ها رو حتی شفا هم داده بود. And we'll see in the next few videos he has no problem with doing miracles or healing for non-Jews. توی ویدیوهای جلوتر هم خواهیم دید که عیسی هیچ مشکلی نداره بخواد باقی غیر یهودی ها رو شفا بده یا براشون معجزه کنه. And this woman is a non-Jew who actually seems to have a respect for the God of Israel. و این زن هم یک غیر یهودی هستش که به نظر میرسه به خدای اسرائیل رو میشناسه و بهش احترام میگذاره. So why is Jesus just not doing anything to help her? پس چرا عیسی هیچ کاری نمیکنه برای کمک به این زن؟ I think he's trying to tease out of her faith to show her but also his disciples the faith she had. به نظرم داره با این کار میخواد کاری کنه که ایمان این زن رو نشون بده. هم به خود این زن نشون داده بشه و هم شاگردانش ببینن که چه ایمانی داره این زن. We'll see in a couple of videos time that the disciples didn't seem to... The disciples looked down upon non-Jews. حالا جلوتر با هم خواهیم دید توی ویدیوهای آتی که شاگردای مسیح هم حتی یه جورایی تحقیر میکردن غیر یهودی ها رو. And sometimes maybe people like this woman would look down on themselves or think that they were lesser than the Jews. و بنابراین به خاطر این دیدگاهی که وجود داشت ممکن بود یه سری از انسان‌ها مثل همین خانمی که غیر یهودی بود خودش رو کمتر از یهودی‌ها در نظر می‌گیره و فکر می‌کرد که ارزش و مقامش کمتر از اونهاست. So Jesus does what he does to teach all of them a lesson. پس عیسی این کار رو انجام میده تا به همه اون آدم‌ها یه درسی بده. Because she has a great confession of faith in verse 27. چون اگه آیه 27 رو ببینیم متوجه میشیم که چقدر ایمان این زن قوی بود و داره به ایمانش اعتراف میکنه. ولی زن گفت بله سرورم، اما سگان نیز از خورده هایی که از سفره صاحبشان میافتد میخورند. There's a lot of faith and understanding in what she says. توی این حرفی که این زن به عیسی گفته مشخص ایمان فوق‌العاده و درک بالای این زن. She goes along with this example or symbol which Jesus has used. عیسی یه مثالی زده بود، از مثال سگا استفاده کرده بود و این زن هم با همون مثال ادامه میده و تو حرفاش از همون مثال استفاده میکنه. She doesn't say to Jesus, "Are you calling me a dog?" نیومد بخواد جبهه بگیره و به عیسی بگه که تو داری به من رو سگ خطاب میکنه و اینطور باش برخورد کنه. She uses this image and says, "Look, even the dogs eat crumbs which fall from the table." بلکه میگه که حتی سگ‌ها هم از اون خرده‌های نونی که از میز صاحبشون میفته پایین میخورن. She's acknowledging that it is the true God of Israel
that is the true God. پس اینطور داره تشخیص میده و داره مشخص میکنه که میدونه خدای حقیقی اسرائیل کی هستش. For her life, she'd been probably following the false gods of the world. شاید تو کل زندگیش خدایان دروغینی رو میپرستیده و با اون افکار و اون اعتقادات بزرگ شده بوده. And she recognizes that she should become a follower of the true God, almost like a Jew, like the Jews were at that time. و الان این رو تشخیص داده و متوجه شده که باید خدای حقیقی رو بپرسته و اون رو دنبال کنه، مثل یهودی ها که خدای واقعی رو میپرستن. And she's saying, I'm even happy just to have the crumbs, the littlest bits, if it's from the true God. و اینجا میگه که حتی راضیم از خورده های نونی که از میز خدا میفته یا از اون برکات کوچیکش هم تغذیه کنم و از اون بخورم اگر این نون از سمت خدای حقیقی باشه. And look at what Jesus says in verse 28. حالا ببینیم آیه 28 عیسی بهش چی میگه. آنگاه عیسی گفت ای زن ایمان تو عظیم است، خواهش تو برآورده شود. در همان دم دختر او شفا یافت. And there you go. Jesus has got the lesson he wants to teach. اینجاست که نشون میده عیسی میخواسته یه درسی بهشون بده و اینطوری این درس رو تکمیل میکنه و بهشون متوجه میکنه اونها رو. He says, what great faith you have. به این زن میگه چقدر ایمان تو بزرگ و عظیمه. And then her daughter is healed. و بعدش هم دختر اون زن شفا پیدا میکنه. He's teaching the woman, it doesn't matter that she's not Jewish, it's faith that's important. اینطوری به اون زن یاد میده که اینکه یهودی یا غیر یهودی باشه مهم نیست، بلکه ایمانه که مهم هستش. Anyone who has faith is a member of Israel. هر کسی که ایمان واقعی داشته باشه عضوی از اسرائیل و بنی اسرائیله. And faith is the important thing. ایمانه که مهمه. There were some Israelites who weren't actually really members of Israel. یه سری از بنی اسرائیل ها بودن که در حقیقت جزو اون بنی اسرائیل واقعی به حساب نمی اومدن. The true Israel is nothing to do with whether you're Jewish or not. بنی اسرائیلی واقعی بودن ربطی به یهودی یا غیر یهودی بودن نداره. It's to do with whether you have faith or not. به ایمان ربط داره که آیا ایمان واقعی داری یا نه. That is the true Israel of God. اسرائیل حقیقی خدا همین هستش. And he's left where all the Jews were in Israel, but he's found true faith amongst a non-Jew. و عیسی اون مکانی رو که یهودی نشین بوده رو ترک میکنه، از بین یهودی ها میره به سمت یه مکان دیگه و ایمان واقعی رو در یک زن غیر یهودی پیدا میکنه. I think he knew this woman had faith. He knew what would happen. به نظرم عیسی میدونسته این زن ایمان داشته و میدونسته چه اتفاقی قراره بیفته. And he does this so this woman can prove her faith. و این کار انجام میده تا این زن بتونه ایمانش رو ثابت کنه. Then he can show her that faith is what matters. تا نشون بده اینطوری بهش که ایمانه که مهمه. That she shouldn't look down on herself. و نباید این زن خودش رو پایین تر از بقیه ببینه. But also he'd show his disciples that it's not about being Jewish, it's about having faith. و اینطوری به شاگردهاش هم نشون میده و یاد میده که یهودی یا غیر یهودی بودن مهم نیست، بلکه ایمان واقعی داشتنه که مهمه. And again we see the wisdom and kindness of Jesus. باز هم اینجا میبینیم که چقدر عیسی مهربان بوده و چقدر حکیمانه رفتار کرده. When he ignores her, it probably causes her hurt in the short term. وقتی عیسی اون اولش این زن رو رد کرد و به خواستش رسیدگی نکرد، شاید تو اون مدت کوتاه برای یه زمانی کوتاهی باعث اذیت و ناراحتی اون زن شده باشه. But in the long term it's better for her and for his disciples. ولی در طولانی مدت برای اون زن و هم برای شاگردانش بهتر بود این کار. And that's what Jesus was always thinking about. How can I do things to the best for the faith of everyone? واسه همینه که عیسی همیشه فکر میکنه ببینه که چطور باید کاری رو انجام بده که به نفع همه باشه. So Jesus is not at all cruel or bad here. پس عیسی به هیچ وجه اینجا ظالمانه و بد رفتار نکرده. He just knows more of what's going to happen. فقط بیشتر از اون چیزی که ما میدونیم عیسی اطلاع داره و میدونه چه چیزی قراره اتفاق بیفته. And what a delight this must have been for Jesus to find people
who were faithful. چقدر هم باید خوب بوده باشه برای عیسی و خوشحال کننده باید باشه که چنین ایمان واقعی رو بین مردم پیدا کنه. He's always delighted when anyone shows faith. هر وقت هر انسانی ایمان واقعی رو نشون میده و واقعا ایمان میاره، عیسی واقعا خوشحال و خوشنود میشه. So let us delight him and show the same sort of faith. پس بیاین ما این کارو بکنیم، بیاین ما یک ایمان فوق‌العاده‌ای از خودمون نشون بدیم تا باعث رضایت و خوشنودی عیسی بشیم. Thank you. مرسی.